جان بولتون، مشاور امنیت ملی دونالد ترامپ، کسی است که نامش این روزها در مناقشه بین ایران و آمریکا مدام تکرار می شود. جان بولتون کیست و تأثیرش بر برنامه های ترامپ چگونه است؟ سلام بر شما و خوش آمدید به این برنامه. جان رابرت بولتون، مشاور 70 ساله دونالد ترامپ، یک محافظه‌کار شناخته شده است. کسی که معتقد است آمریکا باید قدرتش را به زور به جهان نشان دهد. در مورد ایران میگوید از روزی که به کاخ سفید آمده یک نسخه از فرمان حکومتی دونالد ترامپ برای خروج آمریکا از برجام را به دیوار زده. از او نقل شده که آنقدر باید ایران را تحت فشار گذاشت که رهبرانش تن به تغییر رفتارشان بدهند. اما این فشار تا کجاست؟ مجله نیویورکر میگوید بولتون خودش را به عنوان جنگ محورترین متفکر جمهوری خواه اثبات کرده. شاید به همین دلیل نتوانست در سال 2005 از کنگره برای نمایندگی کشورش در سازمان ملل رأی بگیرد و تنها با فرمان رئیس جمهوری برای چند ماهی در این مقام ماند. آیا واقعاً جان بولتون به دنبال شروع جنگ با ایران است؟ اهداف او چیست و آیا این هدف‌ها با جنگ بهتر پیش می‌رود یا بدون جنگ؟ تا کجا او واقعاً روی دونالد ترامپ تأثیر دارد؟ قدرت واقعی‌اش چقدر است؟ در برنامه امروز سه میهمان داریم. منصور فرهنگ، استاد روابط بین الملل در دانشگاه برینگتون، دیپلمات پیشین از نیویورک با ما. باز هم از نیویورک کاملیا انتخابی‌فر، سردبیر روزنامه ایندیپندنت فارسی. و اینجا در استودیو فرخ نگهدار، تحلیلگر و فعال سیاسی. خوش آمد میگم به هر سه میهمان. آقای نگهدار، به نظر شما قدرت واقعی جان بولتون در شرایطی که الان در کاخ سفید میبینیم چقدر هست؟ آیا او میتونه اونطور که نگرانی هایی وجود داره در این زمینه بالاخره آقای ترامپ رو به سمت یک جنگ با ایران ببره؟ سیستم های سیاسی، رژیم های سیاسی پیچیده وقتی با اوضاع بغرنج مواجه میشن همیشه این حس رو در جامعه، در میان شنوندگان و بینندگان و افراد کشورها بروز میدند که یه شکاف هایی در درون سیستم وجود داره و اگر ایران یا بازیگران سیاسی دیگه حرکتی انجام بدن، واکنشی نسبت به تصمیم گیری های اونها نشون بدن، واکنش های نامتقارن رو شاهد خواهیم بود در طرف مقابل. ما همیشه دیدیم که وقتی مثلا خانم کلینتون صحبت میکرد یا آقای اوباما صحبت میکردن، اینا دوتا لحن متفاوت به وجود میآوردن و این لحن متفاوت باعث میشد که نیروهای سیاسی، فعالین، شهروندان در کشورهای مختلف قانع بشند که یه شکافی در درون سیستم هست. به نظر من این شکاف ها همیشه واقعیه. در وقتی ما با وضع پیچیده مواجه میشیم و سیستم تصمیم گیری بغرنج هست، همیشه این رو میبینیم. در مورد آقای بولتون، برای تمام جهانیان امروز ثابت شده و در مقدمه شما هم بود که ایشون از بد و ورود به صحنه سیاسی تنها یک هدف رو داشته، یک عشق به قول معروف داشته و اون هم حمایت از جنگ است. از جنگ ویتنام شروع شده کار ایشون، از تزهای بری گولدواتر حمایت کرده، بعدها از جنگ عراق، از بمباران ایران، از جنگ لیبی، افغانستان. هیچ جنگی نبوده که آقای بولتون در شرکت نداشته باشه. در پاسخ به سوال شما، من میتونم روشن بگم که آری، آقای بولتون هدفش کشوندن صحنه به طرف جنگ است، ولی خوشبختانه سیستم تصمیم گیری در آمریکا اونگانه نیست که فقط یک طرف بتونه تمام تصمیم ها رو بگیره. من فکر میکنم یک شکاف جدی میان اون روشی که آقای ترامپ داره صحنه رو اداره میکنه و اون روشی که آقای بولتون میخواد به سیستم آمریکا تحمیل بکنه وجود داره و روی این میشه حساب کرد. پاسخ آقای نگهدار با این فرض بود که مطرح هم شد، فرض این که آقای بولتون به دنبال جنگ با ایران هست. خب نشانه هایی هم داریم از سالهای پیش. مثلا سال 2015 یک مقاله معروف در نیویورک تایمز ایشون منتشر کرده و نوشته برای متوقف کردن بمب ایران، ایران را بمباران کنید. خانم انتخابی فرد، فکر میکنید که چقدر آقای بولتون الان در کاخ سفید همراه داره، کسانی که با او هم زبان باشن بخوان این نگاه رو پیش ببرن؟ بله، فکر میکنم که در کاخ سفید اون کسی که تصمیم گیره هست رئیس جمهور آمریکا دونالد ترامپ.
و اینکه از زمانی که به روی کار اومدن رئیس جمهور آمریکا شدن به مراتب به دفعات وزیر دفاع، مشاور امنیت ملی، وزیر امور خارجه تغییرات زیادی رو آوردن. به این معنا که اصلا دلیلی نداره که بخوان حتی آقای جان بولتون رو که میفرمایید جنگ طلب هست رو در دراز مدت نگه دارن. آقای جان بولتون سومین مشاور امنیتی آقای دونالد ترامپ هست و به نظر من چینش کابینه توسط ترامپ از روز نخست به شکلی ترتیب پیدا کرده که کشورهای مثل کره شمالی، مثل ایران، ونزوئلا، کشورهای منطقه احساس ترس و نگرانی بکنن. از آقای مایک پنس رو که نگاه میکنیم تا آقای پومپئو وزیر امور خارجه آقای بولتون، همه در یک هارمونی هستن. اینطور نیست که فقط بخوایم بگیم که این آقای جان بولتون هست که جنگ طلبه، اما اون کسی که سیاست اصلی رو تعیین میکنه آقای ترامپ به دنبال تهدید و در عین حال مذاکره هست. به نظر من از این شخصیتایی که در کابینه چیده داره استفاده ابزاری میکنه، به خصوص آقای جان بولتون، که اون ترس و نگرانی رو در ایران ایجاد بکنه که در نهایت بخوان تن به مذاکره بدن. میخوام برگردم به سال 2005 هم نگاه بکنم که ایشون همونطور که فرمودین سفیر آمریکا در سازمان ملل متحد شدن. فرمودین که دوره سفارتش کوتاه بود، درسته 16 ماه بود، و یه دلیل کلیدی وجود داشت. در اون زمان بعد از جنگ عراق در سال 2003 سازمان ملل متحد در تقابل با ایالات متحده بود در مورد مسئله عراق، و داشتن سفیری مثل آقای جان بولتون باعث میشد که بتونه استفاده رو جورج بوش بکنه که در روی سازمان ملل متحد قرار بگیره، کشورهای دیگر رو ارعاب بکنه و سفیری داشته باشه که سیاست مخاصمه جویانه بر علیه نهادهای بین المللی پیش ببره. به محض اینکه اون بهره برداری رو کافی رو کردن، بعد از 16 ماه ایشونو از مقام سفارت برداشتن و این دومین بار هستش که یک پست دیگه در دوره جمهوری‌خواها به ایشون داده شده، و این پست وزارت نیست، پست مقام مشاوره امنیت ملی هست، مقام مهمی هست، کلیدی هست. همون رئیس جمهور میتونه که ایشون رو به سرعت از رو نصب بکنه. کاملا متوجهم که ممکنه آقای ترامپ هم آدمی هست که ممکنه همین امشب یه توییت بکنه بگه، چند جا نقل شده بود که فردا مثلا با جان بولتون خداحافظی میکنه. ولی آقای فرهنگ، من میخوام نظر شما رو هم در این باره بدونم، با توجه به اینکه به هر حال بحثی که در مورد آقای بولتون مطرح میشه، سوابق او رو از قدیم که میبینیم که او به این اعتقاد هست که آمریکا رهبر جهان هست، در این جور موارد میشه گفت که با آقای ترامپ یه همخوانی جدی و منطقی داره. اما پیش از این که مشاور امنیت ملی او بشه خیلی به اون نزدیک نبوده، اینطور نیست؟ صحیح. ببینید، جان بولتون یک دست راستی شناخته شده است که سالها مواضع رادیکال و ستیز جویانه راجع به رقابت‌های بین‌المللی می‌گیره، ولی اقراق‌گویی زیادی راجع به اهمیت او در تصمیمات ترامپ وجود داره. ترامپ در زمانی که هنوز جان بولتون به او ملحق نشده بود و برای مبارزات انتخاباتی داشت فعالیت می‌کرد، برجام رو یک توافقنامه ضد آمریکایی و بعد برای منطقه اعلام کرد. حق با شماست آقای فرهنگ، ولی درست وقتی که چند هفته از انتصاب آقای بولتون میگذشت از برجام خارج شد. پیش از اون تهدید کرده بود اما از برجام خارج نشده بود. برای اینکه در اون زمان برای خارج شدن از برجام نیاز به حمایت وسیع از حزب جمهوری خواه داشت و به طور کلی سیاست خارجی ترامپ در رابطه با ایران از طریق داماد بود، جارد کوشنر، که به طور رسمی مسئول سیاست خارجی آمریکا در خاورمیانه شناخته شده و او و خانواده او روابط بسیار تنگاتنگ و نزدیکی با نتانیاهو و به طور کلی دست راستی های اسرائیلی داشتند. جان بولتون از نظر تبلیغاتی برای دست راستی، اون جناح دست راستی و مذهبی حزب جمهوری خواه، نقش خوبی برای آقای ترامپ ایفا میکنه، ولی هیچ نقش مهمی در تصمیم گیری نداره. مثلا جان بولتون در این روزها در مصاحبات متعددی که کرده ایران رو و تصمیمات ایران رو خطری برای آمریکا اعلام کرده، در حالی که دیروز آقای ترامپ در مصاحبه مطبوعاتی خودش میگه ما هیچ دلیل و مدرکی نداریم که ایران اقدام تحریک‌آمیزی کرده و یا حتی برنامه لطمه زدن
به تأسیسات ما و یاران ما در منطقه رو داشته. بنابراین جان بولتون از نظر تبلیغاتی در جوامع دست راستی آمریکا برای ترامپ اهمیت داره، ولی نه در رابطه با تصمیم گیری های سیاسی. در مورد همین صحبت هایی که در مورد ایران کرده، همواره موضع های تندی در مورد ایران گرفته. آقای فرهنگ، آیا سابقه ای داره با ایران؟ آیا در گذشته مسئله خاصی مثلا در موقعیتی بوده که با ایران به نوعی مشکلی پیدا کرده که به خاطر اون مشکل هست که تا این حد نسبت به ایران موزگیری های جدی داره؟ یا نه، نسبت به فقط ایران نیست، کشورهای دیگر هم هستن که موزگیری آقای بولتون در موردشون این گونه است؟ این سوال خیلی جالبیه، برای اینکه در سال 2003 توجه داشته باشیم که از سال 2001 تا 2016 بین ایران و ایالات متحده آمریکا در رابطه با سیاست خاورمیانه، مبارزه با صدام و مبارزه با داعش هماهنگی تاکتیکی وجود داشت. یعنی در یک جهت همکاری میکردن. جان بولتون یکی از کسانی بود که در سرنگونی صدام فعالیت زیادی میکرد. حالا تصمیم نهایی رو وزارت دفاع و پرزیدنت بوش و غیر ذالک گرفتن، ولی در تبلیغاتش برای نیاز به این حمله اون نقش مهمی داشت. برای او بسیار شرم‌آور بود که یکی از برندگان اصلی حمله آمریکا به عراق ایرانه. یعنی این تصمیم آمریکا بود که زمینه رشد نفوذ ایران در عراق و سوریه رو فراهم کرد، و بعد نیازی که آمریکا به نیروهای زمینی ایران برای مبارزه با داعش پیدا کرد. بنابراین هدف او این بود که بعد از سرنگونی صدام آمریکا باید به ایران حمله بکنه و اجازه نده که سرنگونی صدام زمینه‌ساز پیشرفت نفوذ ایران در منطقه باشه. آقای نگهدار، ظرف چند هفته گذشته مدام داریم تک و پاتک حداقل کلامی بین ایران و آمریکا رو می‌بینیم. به نظر شما اون چه که واکنشی که از مقام ها در ایران دیدیم به کمتر کردن شعله یک جنگ احتمالی کمک میکنه یا نه برعکس اون رو ممکنه شعله برتر بکنه؟ واکنش هایی که ایران در مقابل فشاری که از طرف ایالات متحده آمریکا داره اعمال میشه نشون داده در این دوره، حداقل اون چه که ما در رسانه های غربی میبینیم، یعنی رسانه های مستقل غربی که صدای ترامپ رو بازتاب نمیدند، همه این هست که یک نوع واکنش هست در برابر فشارهایی که از اون طرف داره میاد. اینجور نیست که ایران مبتکر افزایش تنش در منطقه و در رابطه بین ایران و آمریکا بوده باشه. حدس منم این هست که مجموعه سیستم تصمیم گیری در ایران یک احساس خطر یا جدی بودن صحنه سیاسی رو درن بازتاب میدند و به همین دلیل بسیار محتاط هستند در موزگیری های خودشون، در حرف و حدیث های خودشون در این ور و اون ور، و به خصوص سفرهایی که آقای ظریف میکنه و موزگیری هایی که میکنه نشون دهنده این هست که ایران مایل هست، گرچه این هنوز به سطح سیاسی به سطح عمومی ارتقا پیدا نکرده، ولی این حس رو منتقل میکنه که ایران مایل هست راه حلی برای این مسائل پیدا بکنه. متوجهم که اینو مثلا از طرف آقای ظریف نشانه ها رو دیدیم، گفته شده از طرف آقای تخت‌روانچی باز نامه ای امروز صحبتش هست که منتشر شده، اما واقعا آقای خامنه ای چنین نشانه هایی به شما میده؟ بقیه کسانی که در واقع میدونیم که تصمیم سازان اصلی مذاکره احتمالی هستن چنین نشانه به شما میدن؟ در مورد آقای خامنه ای من باید با احتیاط بیشتر صحبت بکنم. ایشون هنوز نمیخواد اینجور واکنش نشون بده یا جامعه بین‌المللی اینجور بفهمه که ایران دیگه تمام برگ‌هاش رو بازی کرده. این حس رو میخواد درست بکنه. ولی باز هم در سخن ایشون وقتی میبینیم که میگه جنگ نمیشه، به زبان بیزبانی داره میگه ما به هیچ وجه نمیخواهیم شرایط رو به سمتی سوق بدیم که راه بازگشت بسته باشه یا راه مذاکره بسته باشه. هرچند تأکید کرده و به نظر منم به طور غیر ضرور که ما مذاکره هم نمی کنیم.
خواهیم انتخاب فر واکنشی که از کشورهای منطقه به خصوص مثلا عراق دیدیم ظرف یکی دو روز اخیر خیلی جالب هست. عراقی ها به شدت نگرانن که یک جنگی کشور اونها رو درگیر بکنه در واقع مجادله ای که بین ایران و آمریکا هست. چقدر فکر میکنید که این کشورها در شرایط فعلی میتونن روی نظر کسانی که موافق جنگ هستن تأثیر بگذارن؟ چقدر فکر میکنید؟ من به نظر میاد یعنی وقتی صحنه رو نگاه میکنید انگار که یک چیزهای دائم در حال اتفاق افتادن هست پشت پرده بین گروههای مختلف بین افراد مختلف در حال صحبت هستن و برایندش اون چیزی هست که ما بیرون میبینیم. به نظر شما چقدر در این معادلات وزنه کشورهای عربی که نگران جنگ هستن میتونه سنگین باشه و تاثیرگذار باشن روی نظر کسانی مثل آقای بولتون یا آقای کوشنر؟ بله مطمئنا تاثیر داره چون ایالات متحده همیشه از شرکای منطقه‌ای خودش در مورد عملیاتی که میخواد در منطقه انجام بده مشورت میگیره. به نظر من بالا رفتن توان نظامی آمریکا در خلیج فارس و در منطقه به خاطر حمله نظامی به ایران نبوده، این به خاطر این بوده که ایران عامل بازدارنده ایجاد بکنن برای نفوذ ایران در منطقه، برای حملات تروریستی که در کشورهای کوچک توسط ارتش‌های نظامی وابسته به ایران انجام میگیره و عراق که شما فرمودید مثال خوبی بود. من برخلاف آقای نگهدار اینطور فکر میکنم که آقای خامنه‌ای مطمئن هست که جنگ نمیشه، نه به این خاطر که ایالات متحده تصمیمی نداشته باشه یا ایران قدرت دفع حمله نظامی رو داشته باشه، بیشتر به اون خاطر هستش که شرایط منطقه رو نگاه میکنن. الان هفته پیش که کشتی‌های سعودی، اماراتی و نروژی در بندر فجیره مورد حمله قرار گرفتن، امارات با یه استراتژی مشخص و بسیار خیشتندارانه گفت که یک خرابکاری انجام شده. مقامات اماراتی از اصطلاح تروریستی استفاده نکردن، حملات تروریستی، به این خاطر که نمیخوان با ایران علارغم تمام اختلافاتی که دارن چنان عرصه رو تنگ بکنن که شدت و حدت این حملات در کشور خودشون. خب دقیقا متوجه هستم، این که میفرمایید درسته، ولی فکر نمیکنید این دقیقا به این معناست که تا حال الان که قصدشون این هست که جنگی در نگیره اینها رو به نوعی کنترل میکنن، لحظه ای که بخوان بگن که اشکال نداره بذار جنگ بشه میتونن هیچ کدوم اینا میتونن یک شلیک میتونه جنگ ایجاد بکنه، اینطور نیست؟ یکی میتونه جنگ ایجاد بکنه، به همون خاطر هستش که خیشتنداری نشون میدن. به این دلیل که اگر جنگی در منطقه در بگیره منافع اقتصادی کشورهای منطقه تحت تاثیر قرار میگیره، قیمت نفت بالا میره و اون چیزی نیستش که آقای ترامپ به دنبالش باشه. و از طرف دیگه هم میدونیم که آقای ترامپ در کمپین انتخاباتی خودش به صراحت گفتش که نمیخواد شعله جنگ دیگه رو در منطقه شعله ور بکنه و از حضور نیروهای نظامی آمریکا هم در منطقه کم خواهد کرد. نمونه خوبش همون وقتی بود که آقای ترامپ دستور خروج نیروهای آمریکایی از سوریه رو داد. بعد از این مدتی شنیدیم که آقای جان بولتون مخالف بود ولی آقای ترامپ نظر خودش رو پیش برد و الان در نهایت نیروها میمونن در سوریه بازم اون ترتیب، ولی یه بخششون به عراق میرن همونطور که گفتن که به صراحت گفتن که الان مسئله عراق برای ایالات متحده از لحاظ نفوذ و خطر ایران بسیار مهمتر از سوریه هست. اما از طرف دیگه هم مطابق همین سیاستی که دارن از کم کردن نیروها در منطقه، 560 میلیون دلار از بودجه‌ای رو که پنتاگون برای افغانستان تصویب کرده بود رو پس گرفتن تا به خرج ساختن دیواری در مکزیک بکنن. سیاست آقای ترامپ سیاست جنگ با ایران نیست و الان کانال‌های ارتباطی هم از طریق صنعت عمان، از طریق عراق، از طریق حتی سوئیس که دیدیم وزیر خارجه سوئیس رو آقای ترامپ به کاخ سفید خواستن باز شده. مذاکرات داره انجام میشه اما نه از اون که آقای ترامپ میخواست به طور مستقیم، چون جمهوری اسلامی علاقه به مذاکره مستقیم نداره. شیوه ایران همیشه این بوده که کشورهای میانجی باشن و از طریق غیر مستقیم با ایالات متحده مذاکره بکنن. و وقتی که آقای ترامپ به این نتیجه دلخواه به نظر من برسه که ترتیب یک گفتگوی رو با ایران حتی از طریق غیر مستقیم بده، اون وقت هستش که آقای جان بولتون رو میتونه کنار بگذاره چون به هدف اصلیش رسیده. آقای فرهنگ، بحث ما باز برمیگرده به خود جان بولتون و اینکه چقدر او تأثیر واقعی داره روی آقای ترامپ و چقدر میتونه در نهایت نگاه خودش رو پیش ببره. این یکی دو روزه این توییت هایی که از آقای ترامپ میبینیم، حرف هایی که میشنویم، اینقدر گاهی زد و نقیض به نظر کارشناسان و صاحب نظران میاد که روی اونها هیچ تحلیل نمیتونن بگذارن. به نظر شما این
چه تأثیری روی این فضا میگذاره؟ آیا باعث تنش بیشتر نمیشه اینکه ما نمیدونیم دقیقا رئیس جمهوری آمریکا در ممکن است چه تصمیمی بگیره؟ این حالت خوف و رجایی که همه درش قرار گرفتن به خاطر اینکه آقای ترامپ آدم غیر قابل پیش بینی هست. آنچه که به تبلیغات سیاسی دست راستی جان بولتون و دیگران در آمریکا کمک میکنه که بخوان افکار عمومی و کنگره رو بر ضد ایران تجهیز بکنن، سیاست خارجی ایرانی. توجه داشته باشیم به عنوان یک واقعیت که در 40 سال گذشته ایران تلاش کرده که اختلاف بین اسرائیل و فلسطینی ها رو تبدیل به اختلاف بین صهیونیسم و اسلام بکنه و موجودیت اسرائیل رو مورد سوال قرار داده. اسرائیل سرطانی است که باید نابود بشه. عربستان سعودی کشوری است که مشروعیت برای حاکمیت اون منطقه رو آقای فرهنگ من صحبت اونها رو تکرار میکنم، کسانی که معتقدند که ایران داره در واقع زندگی خودش رو میکنه در این سوی دنیاست و این آمریکاست که از اون سوی دنیا به این سوی دنیا لشکرکشی میکنه، در منطقه ایران داره دخالت میکنه. این نظر در واقع کسانی هست که میگن نباید با هژمونی آمریکا در دنیا به این شکل برخورد بشه، باید اون رو چالش کرد. گاهی چالش کرد. من گفتم اصلا قضاوت ارزشی رو بذاریم کنار، من دارم واقعیت رو میگم. وقتی که ایران حزب الله در لبنان درست میکنه، میخواد حزب الله سوریه‌ای درست بکنه، حزب الله عراقی درست بکنه، حزب الله یمنی درست بکنه، به طور اجتناب ناپذیر با مقاومت و چالش عربستان سعودی، اسرائیل و در نتیجه آمریکا روبرو میشه. حالا شما میتونین با بحث‌های تئوریک یا بحث‌های مذهبی توجیه بکنین که ایران داره چی کار میکنه، ولی این توجیهات ارتباطی به واقعیت نداره. امر اون چیزی که ما در منطقه خاورمیانه میبینیم اینه که مثلا ایران خیلی جالبه در اینجا که جمهوری اسلامی در 40 سال گذشته موضعی 100% هماهنگ با موضع دست راستی های اسرائیل راجع به فلسطین داشته. یعنی ایران با ایجاد کشور مستقل فلسطین که با اسرائیل همزیستی بکنه مخالفه. یعنی دقیقا همون موضعی که نتانیاهو و دست راستی های مذهبی و ملی اسرائیل میگیرن. و این خیلی جالبه که تبلیغات ضد اسرائیلی ایران وقتی موشک به آسمان میفرسته به ابری مینویسه مرگ بر اسرائیل، بهترین کمک رو به دست راستی ترین عناصر اسرائیل و هواخواهان اونها در آمریکا میکنه. جان بولتون از این نوع موضوعات استفاده میکنه برای اینکه ایران رو دشمن جلوه بده. حالا اگر ما میخوایم بحثای بکنیم که ایران میتونه در دنیای واقعیت، ایران توانایی چالش به چالش کشیدن آمریکا و اسرائیل در منطقه رو نداره و ادامه این کار فقط میتونه از نظر اقتصادی و سیاسی برای جامعه ایران فاجعه بار باشه و از نظر سیاسی و ایدئولوژیک هم فقط میتونن بگن که خب کشته بشیم و بریم به بهشت فدا بشیم. نظر شما چیه؟ البته این بحث که سیاست خارجی منطقه ایران چه هست با اون بحثی که ما درباره بولتون میکنیم یک کمی تفاوت داره، ولی اگه من در یک جمله بخوام بگم، خب اسرائیل از همون بدو انقلاب اسلامی این طرح رو در چرا تفاوت داره آقای نگهدار؟ برای اینکه به نظر میاد که جان بولتون هم بر همین اساس در واقع ایران رو به چالش میکشه، میگه شما نمیگذارید در واقع منافع کشور من رو آمریکا رو تهدید میکنید، برای همین ما باید جلوی شما بیستیم. این نگاه آقای بولتون هست دیگه. بله، منافع منطقه‌ای هم بخشش هست. این اگر در این کانتکست، در این وسعتی که آقای منصور مطرح میکنند بخوایم بحث کنیم، اساسا وقتی انقلاب ایران اتفاق افتاد یک انفجاری در زمینه منافع آمریکا و حضور آمریکا، یک شکافی در این زمینه درست شد و الان هم ایران در عملا در طرفی قرار گرفته که روسیه و چین و بقیه رقبای آمریکا به نظر شما به نفعش بوده ایران در این تقابل قرار بگیره؟ اخیراً هم اروپا در همین فضا قرار گرفته، فضایی که فاصله
خودشون رو با آمریکا دارن زیاد میکنن یا آمریکا داره فاصله خودش رو زیاد میکنه. ما اگر بخوایم این بحث رو بکنیم، این بحث خیلی گسترده تریه. جایگاه ایران در وضع فعلی، آیا باید در محور مثلا ترامپ، بن سلمان، ترامپ و نتانیاهو باشه یا در کنار مرکل، پوتین، نمیدونم چین، شی جین پینگ و غیره؟ این یک بحث خیلی کلیه و ما رو دور میکنه از اون بحثی که داشتیم. به همین دلیل من گفتم این بحث رو اگه بخوایم بکنیم یک برنامه دیگری میتونیم داشته باشیم. ولی در مورد اینکه ایران چه کار میتونه بکنه الان در برابر وضعیت خطرناکی که به وجود اومده، اون چه گذشته از اون بحث های پس زمینه و اینها، به نظر من ترامپ داره نشانه هایی از خودش بروز میده که مثلا دیروز وقتی میگه ما به دنبال جنگ نیستیم و درباره خبرها اغراق شده که آمریکا چنان کرده، یا فضایی که در مورد بولتون داره به وجود میاد، من این جنبندی رو میتونم ارائه بدم که اگر چنانچه بولتون موقعیتش تضعیف بشه یا افکار عمومی بین‌المللی بفهمه که داره کنار زده میشه یا دست و پاش بسته میشه، یک، دو، آقای ترامپ پیشنهاداتی جز اون پیشنهادات 12 گانه آقای پومپیو رو داره میذاره رو میز، اون وقت من فکر میکنم ایران میتونه یا باید واکنش مثبت نشون بده و نوعی اونجوری که آقای خانم کامیلیفر میگن مذاکرات غیر مستقیم به مستقیم بدل بشه. من این فضا رو میبینم داره باز میشه. ممنونم آقای نگهدار، آقای فرهنگ و خانم انتخابی فرهنگ، متشکرم که در این بحث شرکت کردین و ممنونم از شما که با صفحه 2 همراه بودید. برنامه بعدی ما روز پنجشنبه. شب و روزتون خوش.